الهی راز دل با تو چه گویم که تو خود راز دلی، دانه و لانه و بال و پر و پرواز دلی. عرض سلام و ادب، امیدوارم که حالت خوب باشه. اینجا کانال راز، من فراز هستم. توی چنل راز من حافظ خوانی و انرژی خوانی انجام میدم. تمام تلاشم اینه که با دقت و موشکافانه از توی غزل حافظ بخوام یک نکته ای رو بهت برسونم، یک پیامی رو به گوشت منتقل کنم که یه گوشه ذهنت قلاب بشه. شاید یه روزی یه جایی یه تصمیم بهتر بتونی بگیری و همین. این کار رو سعی میکنم، تلاش میکنم روزانه به صورت مرتب انجام بدم. این مقدمه رو گفتم برای اون دوستی که تازه وارد چنل شده و بر حسب وظیفه خیر و مقدم خوش آمد میگم. اگرم از رفقای قدیمی من هستی که دیگه قربون شکلت بازی و بلدی. دیروز صحبت از ترس کردیم، روز قبلش صحبت از امید بود. این که امید نقطه مقابل ترسه. هر جایی که توی زندگی علیرغم ترس بتونیم قدم برداریم، علیرغم تمام اون نقاطی که ممکنه باعث این بشه که نتونیم قدم از قدم برداریم، با این حال پا پیش میذاریم، میشه شجاعت. امید رو صحبت کردیم، ترس رو صحبت کردیم، ولی خب واقعا این شجاعت چیه؟ چی باعث میشه که ما بتونیم به حرکت خودمون ادامه بدیم؟ وقتی صحبت از حرکت میکنیم، ببین قرار نیست بریم قله دماوند رو فتح کنیم. همین که امروز بتونیم در برابر ناملایمات زندگی، در برابر ترسامون، در برابر کینه رنجش هایی که ما رو احاطه کرده، در برابر هر چیزی که باعث میشه که نتونیم یک آرامش نسبی داشته باشیم، این همون زندگی و همون شجاعتیه که بهش نیاز داریم. قرار نیست به جنگ کسی یا چیزی بریم که شجاعت بخوایم. همین که بتونیم امروز یک نسخه بهتر از دیروز خودمون باشیم، این خودش یک بازیه. قراره توی این بازی پیروز باشیم. ولی آیا واقعا باختنی هم وجود داره؟ آیا واقعا اگر نتونم امروز سهم و نقشمو به درستی انجام بدم، من بازی رو باختم، از گردونه رقابت ها حذف شدم، بعد برم یه گوشه بشینم؟ سوالاتی که میپرسم یا مسائلی که مطرح میکنم، مسائلیه که خودم باهاش درگیر هستم. دانشی اضافه بر سازمان ندارم، روانشناس نیستم و حوزه تخصصی خاصی رو دنبال نمی کنم. مسائلیه که نسبت بهش ذهنم درگیر بوده، اینجا با تو دارم مطرحش میکنم. یه چیزی رو متوجه شدم، این که شکر گزاری، سپاس گزار بودن، این که در مقام تشکر بر بیام از آفریدگار خودم، پروردگار خودم، خدای خودم، نیروی برتر خودم، نسبت به اون چیزهایی که امروز دارم و نسبت بهش آگاه هستم، شجاعت منو بیشتر میکنه. چیز دیگه ای که باعث میشه شجاعت من مضاعف بشه، داشتن نظم توی نظام‌های استانداردی که میشناسم، حالا به واسطه شغلم، بیزینسم، یک نظام آراستگی داریم تحت عنوان استاندارد 5S. 5 تا لغته که با S شروع میشه و 5S به تو کمک میکنه که بیای محیط پیرامون خودتو یک نظم و انضباطی بهش بدی و این چقدر تو زندگی خود ما مهمه. همین امروز اومدم گوشی موبایلمو رفتم نگاه کردم، دیدم از 256 گیگ یه چیزی نزدیک 140-150 گیگ پره و خب واسه منی که تولید محتوا میکنم این چیز زیاد عجیب غریبی نیست. فوری اومدم اینو تخلیهش کردم، مثلا به کامپیوتر منتقل کردم، اون فایلایی که احساس کردم نیاز ازش بکاپ داشته باشم به اکسترنال منتقل کردم. ببین یه چیزی نزدیک مثلا 40-45 دقیقه وقت منو گرفت، ولی نمیدونی چه تأثیر مثبتی داشت برای من. یک تخلیه اطلاعات اضافه گوشی به واسطه اون تونستم رو میزم رو یکم مرتب کنم. میدونه لپتاپ دارم، میدونه سیستم آلینوار رو میز دارم، چند تا کتاب دارم، اینا رو مرتب کردم و دیدم که داره انرژی بهم میده.
تونستم چند خط کتاب بخونم، تونستم یک برنامه شکرگزاری که دارم انجام بدم، به واسطش حالم بهتر و بهتر شد. دیدم الان وقت ضبط ویدیوه، الان حالم خوبه، الان وظیفه دارم بیام اینا رو هم به تو بگم، هم تو بدونی که چه کارهای ساده‌ای میتونه در انجام یک کارهای بزرگ در آینده بهت کمک کنه. موفقیت همینه، انجام کارهای کوچیک در دراز مدت اتفاقهایی رو رقم میزنه که شاید از حد تصور تو خارج باشه. چی نیاز داره؟ صبر. پس اگر آدم صبوری هستی و قراره با صبر کردن شاهد اتفاقهای مثبت در زندگیت باشی، من همین الان بهت تبریک میگم. ازت میخوام تو هم یک لیست شکرگزاری تهیه کنی. چند تا سیگنال بهت میدم: شکرگزاری بابت سلامتیت، شکرگزاری بابت اینکه همین الان تو چنلی هستی که ما هر روز نسبت به بهتر بودن داریم راجعش صحبت میکنیم. پس این نشون از آگاه بودن تو رو میده. شکرگزاری بابت 3 تا از ارتباط‌های مفیدی که در زندگی داری، 3 تا از اشخاصی که در پیرامونت هستن و تو وظیفه داری نسبت به بودنشون شکرگزار باشی. اینا رو تو ذهنت مرور کن تا آماده بشم برای غزل امروز. خب اگر نیت کردی و آماده ای، با هم بشنویم غزل امروز و تا ببینیم کائنات در قامت کلام حافظ برای امروز ما چه پیامی داره. گر من از باغ تو یک میوه بچینم چه شود؟ پیش پای به چراغ تو ببینم چه شود؟ یا رب اندر کنف سایه آن سرو بلند، گر من سوخته یک دم بنشینم چه شود؟ آخر ای خاتم جمشید همایون آثار، گر فتد عکس تو بر نقش نگینم چه شود؟ واعظ شهر چو مهر ملک و شحنه گزید، من اگر مهر نگاری بگزینم چه شود؟ عقلم از خانه به در رفت وگر می این است، دیدم از پیش که در خانه دینم چه شود؟ صرف شد عمر گران مایه به معشوقه و می، تا از آنم چه به پیش آید و از اینم چه شود؟ خواجه دانست که من عاشقم و هیچ نگفت، حافظ ار نیز بداند که چنینم چه شود. بریم با هم سراغ تعبیر و تفسیر این 7 بیتی از حافظ شیرازی. غزل 228 حافظ بعد از رسیدن خواجه تورانشاه به وزارت شاه شجاع سروده شده و در قالب تقاضای حمایت از خواجه تورانشاه مصرع اولو حافظ اینجوری میگه که اگر از باغ تو یک میوه بچینم چه شود؟ یعنی به یار و محبوب خودش داره میگه از اون همه دارایی و بزرگی و شأن و مقامی که داری، اگر اندکی به من ببخشی چیزی نمیشه، یه گوشه چشمی به من داشته باش حالا که به اون مقام و قدرت رسیدی. گر من از باغ تو یک میوه بچینم چه شود؟ پیش پایی به چراغ تو ببینم چه شود؟ میگه اگه از باغ حسن تو میوهی بچینم، بهره ببرم، تو مسیر زندگی خودم با نور تو پیش برم، اتفاقی نمیافته. چی میشه مگه چنین داستانی برای من رقم بخوره؟ یا رب اندر کنف سایه آن سرو بلند، گر من سوخته یک دم بنشینم چه شود؟ رو به خدا میکنه، میگه اگه من گرمازده لحظه‌ای پناه بگیرم زیر سایه اون معشوق،
اون سرو بلند قامت بنشینم چی پیش میاد؟ چه اتفاقی میفته؟ چه داستانی میشه که این برای من رقم نمیخوره و من نسبت بهش آگاه نیستم؟ بیت سومه که میگه آخر خاتم جمشید همایون آثار، گر فتد عکس تو بر نقش نگینم چه شود؟ میگه تو که مثل انگشتر سلیمان فرخنده اثر هستی، اگر نشونی از تو روی نگین بخت من بیفته چی میشه؟ هم داره گلایه میکنه، هم داره پرسشگری میکنه، هم داره حقشو مطالبه میکنه. تو بیت ششمه که میگه صرف شد عمر گران مایه به معشوقه و می، تا از آنم چه به پیش آید از اینم چه شود؟ میگه این عمر عزیز توی راه معشوقه و شراب گذشت تا ببینم که از معشوقه چه به روز ما میاد، از شراب چه بر سر من خواهد گذشت. بریم سراغ تعبیرش برای امروز من و تو. پیام برای امروز اینجوری تعبیرش میکنم که میگه توی راه و مسیری که هستی، توی فعالیتی که هستی، توی شغلی که هستی، از همه مهمتر آقا نیتی که داری، نیتی که در سر داری. به هر حال هر کسی در سودا و تمنای انجام کاری و هدفی هستش دیگه، بلا تکلیف که نیستیم که هممون. شاید حالا هدفهای بلند مدت نداشته باشیم، تارگت خاصی مثلا برای چند سال نداشته باشیم، ولی به صورت روزمره هر کی داره یه کاری رو انجام میده دیگه، غیر از این که نیستش. که میگه تو این وضعیتی که هستی یکم داری دست میکنی، انگار همیشه در مقام انتظار هستی، انگار قراره یک اتفاقی از بیرون رخ بده که یک سری از مسائل حل بشه، یا مثلا انگار قراره یکی از بیرون بیاد حال ما رو خوب کنه، یا مثلا یک بلیت بخت آزمایی، حالا نمیدونم مثلا هستش دیگه یا نه، ولی یه چیزی شبیه اون قرعه کشی بانک، یه همچین چیزی. انگار دلمون رو به یه چیزی در آینده خوش کردیم و میگیم حالا امروز هر چقدر که به هم ریخته از اوضاع، ولی انقدر که قرار در آینده خوب بشه پس بیا ولش کنیم، حالا خیلی هم لازم نیستش که الان کار خاصی انجام بدیم. این تله انتظاره که ما درش گیر میکنیم، کار امروز رو به فردا موکول میکنیم. کدومتون هستش که قراره از فلان روز باشگاه رو شروع کنه، از فلان روز رژیم رو شروع کنه، از فلان روز پیاده روی رو شروع کنه؟ کدومتون هستین که قراره از فلان روز فلان جلد کتاب رو شروع به خوندن بکنه؟ کدومتون هستین که قراره یک مهارتی رو یاد بگیری و میگی حالا صبر کن، حالا وقت زیاده، حالا چه میدونم پول شهریه کلاسش زیاد میشه، پولش اینجوری میشه، رفت و آمدش سخته، هوا گرمه، هوا سرده، بچه دارم، بچه رو گازه، اون اینجوری میشه، این اینجوری میشه؟ کدومتون؟ منظور پیام در همین ابتدا اینه که میگه آقا تعلل نکن دیگه، اگه قراره کاری رو انجام بدی انجام بده، اینقدر خودت رو توی این انتظار گیر ننداز. میگه کسی رو در تصمیم گیری که میخوای بکنی منتظر نگه داشتی. میگه خواهشاً این انتظار دیگه بیشتر از این جایز نیست. اگه تصمیم تو گرفتی طرف رو مطلع کن. اگر دیگران سکوت میکنن در قبال تو، این به خاطر رضایت اونها نیستش، این به خاطر اینکه میخوان ببینن خودت چه تصمیمی میگیری. پیام به شدت داره به این نکته توصیه میکنه که وفای به عهد و فراموش نکن. وقتی که وفای به عهد و فراموش نکنی موجب رنجش دیگران نمیشی، با دیگران در صلح هستی. ببین آیا موضوعی بوده که بهش عمل نکردی؟ اگر جز اون دسته از دوستانی بودی که نیت احساسی و عاطفی داشتی، این قسمت از پیام برای توه. میگه کسی هست که دوستت داره. پیام ازت میخواد که به عشقش احترام بذاری و آینده نگر باش و توی تصمیماتی که امروز میخوای بگیری فردا رو در نظر بگیر.
بیاین این موضوع رو با هم دیگه صادقانه بررسی کنیم که آرزوهای دور و دراز ما رو از مقصدمون دور میکنه. خیلی از مواقع ما رویایی تصمیم میگیریم، رویایی فکر میکنیم. اون چیزی که تو حقیقت زندگیمون هستش با افکار ما یکم جور در نمیاد. راجع به خواسته هامون صحبت کنیم لطفاً. روی کاغذ بنویسیم، با 1 نفر 2 نفر مشورت کنیم. هممون دوست صمیمی داریم و چقدر خوبه تو این مصاحبت ها هستش که در میاد کجای کار داره میلنگه. پیام اینو ازت میخواد، اینکه عمر رو هدر ندیم و چقدر خوبه که صبر داشته باشیم و برای باز شدن گره مشکلاتمون از خود خدا کمک بگیریم. اگر به تازگی وارد چنل شدی یکم صبور باش، شاید بد نباشه چند تا از ویدیوهای قبلی رو ببینی تا بدونی وقتی صحبت از صبر میکنیم یعنی چی، وقتی صحبت از کمک گرفتن از خدا میکنیم این شکل عمل کردش چجوریه، وقتی صحبت از دعا مراقبه میشه معنیش چیه. و اگرم از دوستانی بودی که از قبل با من همراه بودی میدونی که صبر کردن و از خدا کمک گرفتن یعنی اینکه امروز آگاهانه تر زندگی کنم، امروز به هوش باشم، امروز دریچه افکارمو روشن نگه دارم، امروز خوشبین باشم ولی همراه با منطق. این بود پیام امروز. ممنونم که حوصله کردی تا اینجا با من همراه بودی. همیشه گفتم بیشترین انرژی که میتونی من بدی چنل رو سابسکرایب کنی و ویدیو رو لایک کنی و با دوستات به اشتراک بذاری. اینو بگم که تو خیلی مهمی، تو خیلی دوست داشتنی هستی. خواهشم اینه که مراقب خودت باشی، سیگار نکش، الکل مصرف نکن، موزیک خوب گوش بده، از زندگیت لذت ببر و عاشقی کن. پوینده باشی و پاینده.